به شما دیگه جا نبودیم سهرا بودیم باشم بریم
ارادت به شما. بله. دیگه بچم اینجا نیستن دیگه. بفرم. من چه میدونم واسه خونم دیگه اگه بهش نرسی خراب میشه. این همه جا حیوان بود، اینجا پر حیوان بود، اینجا پر حیوان بود، ولی دیگه حالا نیست. دیگه حیوان هم نیست دیگه. نیست، نه دیگه گاوه، نه ماده گاوه، نه اولاغه، نه میشه، نه بوزه، دیگه هیچ. سلام. مرد قدیم رفتن، الان همه چی دیگه داره خراب. ای بابا. جوونا هم که دیگه همه رفتن شهر و اینا اینجا اصلا. کار نبود دیگه، مثلا اینجا 3 ماه کار، 9 ماه بیکار بودن. کار نبود، برای کار و برای چه میدونم. تو بره نرین ندم پای بکشون. بودم پای بکشون. اینجا چیزه دیگه، نون حالت. آره اینجا نون میپختم، نون ولی میپخت. خب چشمم عمل کردم دیگه نمیتونم بپزم نون. نمیتونه بپزه. اینجا تنور گلیه، تنور گازی دارم ولی دیگه نمیتونم. تنور گلی دارین؟ جا؟ تنور گلی دارین همین؟ اینه ها؟ اینجا آتش میکردیم دیگه. تنور گلیه. ولی خب یه سال دیگه نمیتونم، چشمم عمل کردم. خیلی نون پختیم، خیلی کارگر داشتیم، کشاورزی زیاد داشتیم، ولی خب دیگه کشاورزی هم داریم ولی خب دیگه نمیتونیم رفت کنیم دست مردم. این هم اتاق پذیراییتونه؟ اینجا نبودیم، سهره بودیم، درم ریخته. شما خودتون گرجی هستین؟ گرجی هستین شما یا اونا؟ اصلتمون بختیاریه. بختیاری، ولی گرجی زیاد داره اینجا. گرجی نه، لور زیاد داره. گرجی اول که اینجا بودن خیلی این آبادی خوب بودن. خوب بود هم. نمونه بود آبادی، ولی خلورا که اومدن دیگه خراب شد. نه تا گرجی بودن خیلی خوب. این هم آشپزخانه جدید. آشپزخونه اونم همامونه. دیگه پیدا کنم اونو تا هم هست. بچه زیاد بود، محصل زیاد بود، معلم زیاد بود. یا آبادی خالی شد دیگه، خالی شد. میشه بیاد قرار کنیم. آنکا اینم همه انباری بود. این هم انباریه؟ نه 2 تا 3 تا انباری تو هم. تو اینا گاو بود قبلا؟ نه اینجا کا. گل و بیغه و کاماشک و کاجو و این پوری چیز. حالا لامپ نداره که بری ببین. لامپ نداره نه. میخوای بری بری. این خونه نوعتونه دیگه، نوتر از همشه. نه آره دیگه، این همین خونه بزرگی که الان رفتیم که فرش بود، این از همه آخر چختر دین بزرگ چیز درست کردیم. ولی خیلی آباد بود، اما خود 3-4 سالی که میریم از دونشهر دیگه خراب شده. دیگه نمیتونیم رفت. سلام. این گردو 70-80 سال پیش. 70 دیگه 8 پدر بزرگ شما خودتون گرجی هستین؟ بله. گرجی. الان اون همسایه بغلیه میگفت تا گرجیا بودن اینجا خیلی خوب بود دیگه. لور زیاد. خب اینجا نزدیک لرستانه.
خودتون چند سالتونه؟ بالا میخوای بری بگی نه اختر نه بازی نیست که نه قابل اتفاقا نیست که بگم اینا نونه، ولی خب خودتون درست کردی یا مال نه مال نونواییه نونوایی؟ دیگه خودتون هم دیگه درست نمی‌کنید نه. مثلا. برو توشو بگیر مگه میترسی این کنی ببین اینا قدیمی بود نه تنور بود یه دورای چی آیدی
خیلی مالیگیه. اینا اسم چرشیان. خب اینا مالی گوزه وقتی نه خونه میگه. فیلم اینا میگه. بالا تو که قشنگ کلا کلا اینا میگه. نه نمیشه پول. از این پشمه و لب دیوار اینا پشمه. پشما رو کی چیدین تازگی ها؟ آره یه مالیگه را. نه الان بچه‌ها خودم. آقا از شماره اول مالی گرفتم. شو این مال. مالی اول شماره گرفتم. شو این مال. راتیه نه. این دکترمونه. بازنشستم شده ولی باز ول بکنه نیست. مالی شماره آقا رو بس. شما کوچ میکنین آره؟ آره ها؟ کوچ میکنین وقتی سرد بشه کجا میرین؟ دست بود. دسفول میرین. ماشاءالله. چند سالته؟ من میخوام برم تو 10 سال. 10 سال. ماشاءالله.